جانکم خوب استی؟ یگان چی نشده است؟ در میون این قدر مردم چیکار کردنی هستی نجیب؟ در اصل شما چیکار کردنی هستی؟ همه گروه جمع شدند، آرزو و عزیزه خانوم با سینان دست به دست. تو چی گفتنی هستی؟ میگویم که دسته را سازمان داده ای. نوربانو جانکم خوب هستی؟ دسته دراز بالای دخترم گیر. تو خود چگونه پدر هستی؟ دختری کلان است، هر چیزی که خواهد میکند. تو از دست برداشتن شرم نمیداری؟ تو کرا دست داده ایست داده ای آرزو؟ نجیب سردار عادت کرده است که مردم را با ضرب زدن برا درارد. نباشد، خیلی خوب. اگر شدت خوردن نخواهی از پیشم دور شو. روگر نوربانو میرویم. دادا التماس، از روی شما شده نزدی همه شرمنده شدیم. شرمنده شدیم شدن گریم. این احوالت رو بین، قوه در پای ساده نداری. راگرد گفتم، راگرد. مرکز، از جای واقعه رفیقان ما رو به بیمارخانه روان کردیم. نجیب سردار کجاست؟ نمیدانم. چخل میفهمونیم کلیگوی، چخل میفهمونیم. دادا دستم رو سردیه، درد یفتم. راگرد در خانه با تو گم میزنم. دادا نو درست فهمیدید، نو درست. ما یکان کاری بدی نکردیم. از خانه گرختی، دو درد را تنها ماندی، با من دروغ گفتی، با زمین عرق نوشیدی و با ناشناس رست کردی، با نفرانه که هرگز دوستشان ندارم روی یک میز نشستی و باز کاری نکردم میگویی. نوربانو با چه کار باید انجام دهی؟ تنها داد میزنید، مرا هیچ گاه گوش نمیکنید. گوش کنید در باید کودک را سرده، مگر نمیبینی که با تو رفتند نمیخواهد؟ دختر را سرده میگویم، گپ را نمیفهمی. این رفتار دغلونه است. مرا گوش کن، آرزو هستی، کی هستی؟ این دختر آیله دارد و حتی مسئولیت ها دارد. 18 ساله شده است گفته هر خواستش را نمیکند. این چی گپ که خواستش را کرده نمیتواند و تو حسابات میدید؟ تو خود از کیستی؟ من پدرش میشوم. تو پدرش باشی؟ من بابایش میشوم. بابایی که نبیرش را با عرق عادت میکنند، این را بابای بدراه میگوید. کمی با مدنیت چا بی مدنیت. آقای سینان مرا ببخش و بیدان که مدنیت از رقص کردن و عرق نوشیدن عبارت نیست. پس مدنیت داد و فیغان برداشتن است مگر؟ یا خدایا، گوش کن، میدانم که چی نیت دارید، لیکن دخترم را از من گرفتن نمیتوانید. تحفه های گران تقدیم کرده مثل دخترهایی که حیاتشان را چاو کرده اید نمیگردد. فهمیدید مرا عزیز خانم؟ مرا فهمیدی؟ دخترم را دام شما نمیگردانم، پاره از بازی های سیاهی شما نمیگردد. التماس داده داد نزنید، همین قدر شرمنده شدید. دخترم من تو را شرمنده نکرده ایستادم، تو را شرمنده شدن نجات داده ایستادم. یکی گم نزن و با من بیا. اوغیر دادا سینو نیست، امروز به نجیب همین قدرش کفایه است. این آدم را میکشم. کشتن برای اون نجات به حساب میرود. دختر را از دستش میگیریم و از مردن بتر میگردد. بیو به درون درائیم، ما را دیده باز قهرالون نگردد. احوال را ببین. به احوالم چی شده از داده؟ در پا ایستاده نمیتوانی، بوی غلیظ میکنی. مادرت تو را به این احوال میده، چی میشد؟ چی میشد؟ استخوان مادرت در قبر سوزش کرد. در قبر بودنی مادرم از دغلی شما نیست مگر؟ مونه مرگ میشدید، مونه ترکش میشدید. گوش کن، درد خودم رو فکر کردم و تو رو فراموش کردم. تو پرک چیگه بخبر؟ سردارم تیر پرمونه شد. چرا؟ چه شده است؟ گوخان و نیازی زخمی شدند، آدمون گریختند. بلا سنن. حالا شما در کجایید؟ حاضر در بیمارخانه. بهمار شو در حال می آیم. گوش کن، نیازی و دیگران زخمی شدند، سری خودت را در بلا ماندی، بالای سری من هم دردهای نابوده را زم میکنی. اشترا راگر سوار شو. رفتیم. سندیشای خونی به ما رو میخوانم، هر چی که تشخیص کرده گرفته بیاره. همش رو فهمیدم. ای دادا، در این نیمه شب چرا با اینجا اومدیم؟ چرا اومدیم؟ برای آن اومدیم که با چشم خود سبب فلاکت رخ داده رو ببینی.
خوش آمدی سردارم. خوش باشی. احوال چکل است؟ شکر خدا که بد نیست. اکه نیازی از پایش زخمی شد. برای براوردن تیر با اتاق جراحی در آوردن. احوال گوکم باشد، کمی وزنین است. تیر با استخونش رسیده است. جراحیش کمی طول می یابد. خداوند به هر دو شفای عاجل بود. تشکر. اگر مجبور نمی شدم و دنبال تو نمی دویدم، یگان تا این کار نمی شد. و حتی یک ماشین اسلحه از دست رفت. او خانم، نمی دانم با کجا و چرا رفت. خیر نمی اومده دست پاسی من. این همه درست است. عیبی من است، نه اینکه عیبی تو. سردارم، شما اینجا گناه ندارید. از دست من اومده را کردیم. از کجا می دونستم که چنین می شود؟ توپرک، بسیار عیب دارم، بسیار. ببینید و به شما داد شود. چشمانتان را کشوید. در کار ما وظیفه در صف اول می ایستد. حق مردم و تامین امنیت را به دوش دارید. برای همین پیش از آیله و زن و فرزند می ایستد. اگر کاری را پیش از وظیفه گذاری، عاقبت همین، احوال همین، قاچاق اسلحه، پلیسان زخمی. ای خدای بخشنده، ای خدای بخشنده ای مهربان. سرداری امنیت می آید. خدا شفا دهد بچه‌ها. تشکر سردار. وضعیت چگونه است؟ سردارم، هر دو خوف جدی ندارم. چرا بالای سرشون نبودی؟ مگر عملیات را تو راهبری نمیکردی؟ چنین بود، اما کاری غیر چشم داشت برآمد. نجیب سردار، چگونه کار برآمد؟ یگان کار باید نبراید. کشور در جوش است. فدایی ها ترکیده ایستادند. یک ماشین اسلحه در میدان است. یگان کار باید نبراید. ماشین را چی کردید؟ معلومات را به مرکز خبر دادیم. نظارت دارن و کوشش دارن که جایش را یابند. چرا در این نیمی شب اینجا هستیم؟ بسیار ناراحتم. من که ناراحت شدم همه غمگین می شوند. چی شد؟ حادثه را تو خودت می دانی. نگیت را محکم کردند. دست و پایم بسته شد. ثابت را از دست می دیم و دو روز می گذرد آدمی نزدیکم را محکم می کنند. دیگر کاری کرده نمی شود. کایمی نگرو دیدم. مردم را با پا خیزانده است. میگوید که دولت قاتل ها رو استفاده میکنه. من پروایی ندارم که کایمینی کجا رو به پا میخیزوند. با آدمانی بالا مصلحت کن. یگیت را باید برارند. این غیر امکان است. او که نباشد من هم امکانی موفق شدن ندارم. باید که موفق شوید آقای مظهر. حاضر از دستم چیزی نمیآید. یک مقامات اخباراتی احتیاج به یگیت دارد. دعا کن که او را با اون چی که احتیاج دارد مایل خود نگردانند. وگرنه فلاکتش را نه تنها من بلکه تمام کشور میبیند. مینیکم، تو این جوان مرد را میبینی؟ جانش را برای دوا دریغ نمیدارد. مثل تو در سخنهایت کنایه میبینم. قلبم را میشکنی. این خلک را یک و یک بارا پولیس اطرافمون رو احاطه کرد. ما هم تیرباران کردیم و گردن اسلحه از دست میرفت. آفرین شربچه ها، کاری والا انجام دادید. تشکر سردارم. حالا سنجش کردید. وقت زیاد زیر خاک مانده بودند. سنجیده بر آمدیم. پلیس حالا هم دنبال امان است. این زمان را باید تیز گم کنیم. خودش هم یک چند ساعت مانده است. بعد وضعیت را خودت میبینی. سال 93 را با شم میکابند. با شم. داهی هست سردارم. خوش آمدید سردارم. خبر را شنیدید؟ شنیدم ولکان، شنیدم. مرا ببخشید، همه شایب من است. این خیل نگوید سردارم، تقدیر الهی.
Volkan همش تقدیر الهی. اما پیش از گفتن این سخن تدبیر می باید و بعد تقدیر. باشم خیلی؟ خوبم دادا. با این دیوانا چی داست؟ با تو چی شد؟ با تو هم حساب بودی هم؟ بخیر از سردارم در کجا بود؟ حاضر این رو فکر مکن بعد گم بزنیم. دوره جوانی. ولش دست پسی کارشم. ولکان ماشین را. هر چیز رو تر ماشین را باید یابیم. شما فکر ماشین را کنید. سحر در شبه با میخوریم. اطاعت سردارم. شب بخیر. اکنون تا هم راست به جای خوابت. پگا درس است. وگر نخیسته نمیتوانی. شب بخیر دادا. نوربانو، نگرد رو با اون عزیز نام زن و بابایت نمی بینم. فهمیدی مرا؟ نفهمیدم و نمی فهمم دادا. من چی کار کردم؟ مرا چشمی دیدن ندارید. من کودک 10 ساله نیکو. من 18 ساله شدم. چی؟ فکر میکنی که مادامی که 18 ساله شدی هر کاری که میخوایی میکنی؟ مالش، خطا کردم. ببخشید مرا. اما دیگر با من نگوید که با کی وو میخورم و با کی وو نمیخورم. گوش کن خانم میده، خیلی خوب میگویم. من پدری تو هم. 18 ساله نی، 118 ساله شویم، تا وقتی که هستم من پدری تو هستم و برای تو من جوابگرم. مرا شنیدی؟ این را خوب حفظ کن. این خانه و این آیله قایده های خود را دارد. برای همه اتون دوباره دیده ای که من شبانه آیله را تر کرده با آدمانی نمی شده که خوراخوری رفته باشم. شما نرفتید گفتم من هم نرمم. نمی برای خانمی میدهد. تا من اجازت ندیم هرگز نمی برایی. بس بودگیست بس. اینجا پلیس خانه نیست. شما با من پلیسی نکنید. بس است. در جانم زد. این کارو نکن، اون کارو نکن. شما میدونید که همسالانی من چیکار میکنند؟ چیکار میکنند؟ اون چیزی که میخواهم میکنم. دیگر طاقت نمیکنم. من دیگر نمیخواهم که در خونه چون اسیر زندگی کنم. دخترم. چگونه چون این سخن میگویی؟ چگونه چون این کلمه ها میگویی؟ نوربانو با تو چی شده است؟ تو چنین رفتار نمی کردی؟ دادا، حالا هم در پیش چشمان شما کودک هستم. چرا کلون شدنی من رو نمی خواهید؟ چرا نمی خواهید که ببینید که من هم مثل دیگران کلون شدم؟ خطرم از دیگران چی تان کسی داری؟ زندگی دادا. من از دیگران از همین تان کسی می کشم که من زندگی ندارم. نمی خواهم که دیگر سخن بگویم. هر دیمون به قدر لازمه قرار نداریم. بر قهرمون مغلوب شده یک دیگر رو بر زیاد نرنجانیم. حاضر خوب رو سهر صحبت میکنیم. حاضر چی که گوییم بفایده هست. خداوند خواب خوش نصیب کند. من آزاد می شوم. من هم برآمدنت رو می خواهم. این چی معنی دارد؟ یک چند وقت دیگر همین جا می مانی. کوشش کردم اما نشد. افسوس که خبر به اخبار عامه رسیده است و نقشه ها رو چپ و راست کرده است. آقای مسعر این خودش چی گپ؟ اغوای دو آدم بی‌شرف با جامعه اینقدر تأثیری کلان دارد مگر؟ میگویند که موازنت سیاسی را باید نگاه داریم. با آدمانی سر و کار داریم که فکر میکنند که با سخن کار حل میشود.
هدف همشان یک است، محافظت کرسی. یک نه، هزار راه موازنت میگیریم. مردمی که چنین باشد، پس همه مسئله ها را خودشان حل کنند. ما برای نجات این نامرد جانمون را در خطر موندیم. ثابت مرد، من محکومم. سزای جان فدایی در این کشور همین است مگر؟ مثل جنایتکار محکوم شدن است مگر؟ آرام باشید، ما شکایتگر نیستیم، ما آدمان عملیاتگریم. در سرم یک فکر است، اگر لازم شود با راه برید واخورده کار را حل میکنیم. باور کن من هم تو را اینجا دیده از همه زیاد غم میخورم، میفهمی؟ خواهش میکنم که کمی صبر کن. من صبر میکنم، لیکن پیکا صبر میکند؟ نه، خدا میداند که این رزیل حالا در چی فکر و خیال است. پروا نکن، لیلا در نزدش، یکون نقشه کشد خبردار میشویم. لیلا؟ از او یکون خبری هست؟ حالا هم در ادای وظیفه است. آدم همان همین است. این آدم کیست؟ دوست پیشینه، پروفسور است. امروز از خارج می آید. این مرد را گرفته به دفتر مینیک می آری. احتیاط کن لیلا جان، مهمان همان ذاتی والا است. در احترامش نقصانه نشود. مایلش؟ مایلش، خواتر نشوید. او را گرفته به نزدتان می آیم. مینیکم، اکنون ما هم از پشت کار آمان شویم، فکری تو؟ از عالم جادوگرها روی سال 93 رو دعوت کنیم. نباشد راه گرد، کارهای زیاد داریم. خواهش کرد که مهمانی را که از خارجه می آید پیشواز گیرم. کی بوده از آن مرد؟ یگانه چیزی که می دونم مهمان پروفسور است. نامش رو نگفت. عکسش رو کمی دیرتر به شما می فرستم. شاید شما یگان معلوماتی پیدا کنید. مایلش، تو روان کن، ما می کوبیم. لیلا بود؟ چی می گوید؟ پیکاس وظیفه دار کرده است که یک پروفسور رو پیشواز گیرد. دیدید علاقه سر کردن. کی میداند که وای چگونه آدم است؟ یا بمبگذار است یا یکون خاطر دیگر. کی میداند که چی نقشه خونینه دارد؟ صبر کن یگیت، حالا چیزی نمیدانیم، میفهمی؟ نمیدانیم، بعد خودتان خواهید دید. تا میفهمیم که بعد دیر میشود. نگوید که نگفت. کاری کرد که یکی دیوانگی نکرده، باید آزادش کنیم. چای چکل شده است؟ دادا قسم میخورم که اگر قهوه خوراک شوی شود من باشم چایو تقسیم میکنم. اپاد حالا هم بیدانه شده است. شبی در روز گیه نولا کرد. که خواب رفت خدا میداند. جیغ زدن اما نمیخورم گفت. الو نوربانو، سلام، من مراد. تو چی خیر؟
خوبم، تو چی خیلی؟ از دیشب کمی فکری تو رو کردم، خوب هستی؟ خوبم، خوبم. ببخش که دیشب نزد همه شرمنده شدیم. دادم همین خیلی است، کمی سال خورده است. بسیار جنگ کرد. نیه دستم، چی خیلی جنگ؟ چند ساله شدم من؟ لیکن تو اومدنی پدرت همه چی خوب بود، شبی دراز تنها تو رو فکر کردم. راست میگویی؟ راست میگویم. چشمانت باشد خیلی هم زیبا است. هر وقتی که چشمان رو بپوشم، چشمانی زیبایت نمایان میشود. مثل که جادو شدارم. در خجالت میگذاری مرا. باز وامی خوریم؟ وای، نمیدونم. شاید وامی خوریم، اگر خواهی. از همه چی زیادتر میخواهم. دخترم، نهار تیار است، نمیایی؟ دادا، شما خورید، من به مکتب دیر میکنم، کتاب هایم رو. در این وقت با کی صحبت داری؟ با سوده، در برای مکتب سوال کرد. فهمو. ببخش دادم اومده بود، وقت که گفتم زنگ میزنم، مایلش؟ گوش کن، نمیخوام که به حیاتت دخالت کنم. تو هم دختری کلون هستی، چه خیل که خواهی زندگی میکنی، حاضر وقتی وقتش هست. یا به خواهش پدرت زندگی میکنی و یا به طرز خواهش خودت. در اصل دیشب برایت فرصت خوبی بود. وای، نمیدونم، فکر میکنم که کاری آسان نیست. دادم هم حق است، کمی مبالغه کردیم. چه خیل مبالغه کردیم؟ اگر من به جای تو باشم، در اون خونه یک لحظه نمیستم. چه خیل؟ شرایطی بابایت هم خیلی خوب است. میگویی که جامدانم رو جمع میکنم و میروم. انا اون وقت پدرت قدرت رو میفهمد، دنبالت میشود، پیش پایت میافتد و زوری میکند. فراموش مکن که در این سن و سال غلامی کسی نیستی. نمیدونم، من دیرتر زنگ میزنم. نجیب با کارخویش مانعی کاری ما میشود. با آدم هایی که وطن و ملت میگویند طرفی ضعیفی نداشته باشد، راهی دیگر را میبینیم. این راه ها فردای آیلهشان میشود. اگر دختری نجیب را بیرحه کرده توانی، این کاری بهترینی انجام شده میشود. پروا نکنید سردارم، از دستم اومده را اجرا میکنم. خیلی خوب، در این بابت به تو باور می فکر میکنم که نوربانو تا این دم با یکان پسر صحبت جدی نکرده است. سردارم، خواتر نباشید، یکان کم بودیه نمیشود. بله، اگر موفق شوی مراد جان، به تو توفه خوبی می دهم. تو را از وظیفه مسئولی طلبه ها گرفته به گروهی دخترانی ارکن کن دو مسئول تعیین میکنم. آفرین، زود اومدم دادا. دخترم، ما بر اومده، میایی تو؟ نوربانو دخترم، مرا میشنوی؟ دادا مونت به حالش، نواید نواید، من نبینم. این دختر چرا چنین میکند؟ صبح خیر امکی نجیب، چخیل شما؟ خوبم سودا جان، تو چخیلی؟ خوبم، او برای مکتبم. نوربانو در خانه است؟ در بالا است. تا دیدن. تا دیدن. تا بازدید. سودا جان، با کرکت میدیم. گفت نجیب. از تیه خواهش دارم، نوربانو این روز کمی غمگین است، یک دو ناخوشی شده است. او را تنها مگذار، مایلش؟ یک دیگر را دستگیری کن. خواتر نباشه دمکی نجیب، من در بارش میشوم. مایلش، براری تاسم. در کجایی تو؟ با مکتب دیر میکنی؟ اه؟ تو چی کار میکنی؟ یا گون جای دیگر میروی؟ ها. با کجا؟ با من چیزی نگفته بودی؟ به خونه بابایم میروم و در اونجا میستم. کنی فهم، اون چی شد؟ دیگر فکرم رو نکن. چی خیلی فکرت رو نکنم؟ بیمانیگی نکن. چی شد؟ با امکی نجیب یگان سخنه گفتی؟ ششتا آدم بر این گبزن؟ ای سودا، من رفتم. صبر کن نوربانو. با من هیچ چیز نفهمونده به هیچ کجا نمیروی. همه نصیحتگر شدن، روحگر در روح میفهمونم. موسین، همه ای کارها آماده است؟ پیکاس اکنون سواره های سیاه در خدمت تو میباشد.
دادرهایم، امروز شما را وظیفه دشوار انتظار است. متاسفانه وطن به دست یک گروه افتیده است و آن را به طرف فایده خود استفاده برده استادند. ما فرزندان این وطن وظیفه داریم که ما با آنها صاحب اصلی این وطن بودنمان را نشان دهیم. وطن را به این سه چهار قشلاقی نمی دهیم البته. بچه ها، وقتی آن رسیده است که این مردم عقب رفته سرپوشیده را درس خوب دهیم، زیرا برای مردم جاهل را بیدار کردن دیگر راه نیست. بچه ها، البته که برای درس دادن شما انتخاب شده اید. در اطرافم جمع شوید. انا دارم اینجا. آتیف، این کامیرا در کجاست؟ سردارم، در محلی صنعتی دودولو. سردارم، چکار کنیم؟ اصلیه رو با آدمانش گرفته اینجا بیار. احمد، بچه ها رو بگو که بعد 5 دقیقه میبرویم. اطاعت سردارم. آفرین آتیف. سلامت باشه سردارم. افتابسی پر از اسکر به همین راه میگذرد. شما در اینجا نقش بازی نقشه شده تان رو بازی میکنید و شما آدم را نشان میدیم و بغیر از آن همه باید کشته شود. کسی زنده نماند. فهمیدید؟ فهمیدم. لباس ها آماده است. کنی پوشید. محسین، تو اینجا بمان. آدم همون همین. او را باید صحت سلامت اینجا بیارید. خواتر نشوید. او را به نزدتان می آورم. نجیب سردار، کار را صحت و سلامت به اتمام رسانید. اطاعت سردارم. من هم با مثل شما دستگیر شدن آنها را می خواهم. خودتان را نشان دهید. نجیب یلماز، ما از وزارت کارهای داخلی باید آجینم بخوریم. گوش کنید. حالا در وظیفه خیلی مهم قرار دارم. بدتر پرسید. نه، باید حاضر بخوریم. بچه ها رفتن گیرند. حاضر وقت این نیست. باید آجیلان روند. شما مرحمت کنید. اینها که برگشتن میپرسید. گوش کنید آقای مدیر. میتوانیم این دوستمان را از وظیفه آزاد کنیم. اگر با ما صحبت کردن نخواهی، ما هیچ کفالت دادن میتوانیم. در 15 دقیقه کار را تمام کنید. بچه ها شما روید، اما تا من نهایم یکان حرکت نکنید. والکان، مسئول تو هستی. اطاعت سردارم. اطاعت. زود بچه ها، زود. در حدیث آمده که بخیرترین شما کسی است که قرآن را به مردم می آموزاند. بار اول در تاجیکستان در مرکز پرودوسری همصدا طرز ویدیویی قرآن کریم، متن اصل و ترجمه معنی های آن در قرائت امامان کعبه عبدالرحمن السدیس و ابراهیم السرایم تهیه گردید. در فتای مذکور اولین بار در برابر قرائت 30 جزء 114 سوره قرآن کریم متن اصل با ترجمه پوره مصحف با زبان تاجیکی آورده می شود و جزء و نام سوره قرائت شونده نیز با حروفات کیریلی زبان تاجیکی نوشته شده با منظره های مفتون کننده کشورمان زینت داده شده است. این مصحف شریف هدیه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان بخشیده به 20 سالگردی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به مردم عزیز کشورمان است. به من دیه سردارم. اوه در کیت رتبه ها خیلی خوب زیبیده است. تنها امر نمی رسد.
روبین کسی میباید. مدیر یکون واقعه میشود، لیکن چی باشد؟ با نجیب سردار خبر دیم چی؟ 34-80-34-85 34-80 دوام بیم. سردار هم میدوند که با مکان اومدیم، یک حرکت شده ایستاده است، چیکار کنیم؟ امنیت اطراف را تامین کنید، مداخله کنید، مداخله کنید. 34-70-34-75 زودتر باشد، دیر میکنید، زودتر. خودتان را نشان دید، روید اکنون، تمام نکردن نواید. اکا، تمام شدیم، پولیس هایی حوزه کردن. وای جانم اینجا را از کجا یافتن؟ با من گذارید، من حل میکنم. شما سراخی یافتن از اینجا براید. بچه ها چکار کردن من رو میدونید. هشتاد مرکز در زیر آتشیم، زود کمک رمان کنه. 34-80 در کجایی؟ منطقه صنعتی دودولو، زودتر باشه. فهمیده شد. 34-80 عثمان خوب هستی؟ عثمان تیر رسید در کتفم. 34-80 34-85 سردارم کجا شده؟ تلفنی نجیب سردار است. سردار کجاست؟ نجیب سردار برای بازپرسی در اومدن، تلفنشون رو به ما دادن. با بالای من تیر بریده است، دست تیر پرانی است. زود پسند زمین سفری گروهتون به عملیات، شما در کجا بودید؟ در مرکز سالدا بودم. سبب؟ با دخترم یک کار آجلان پیدا شده بود. دائما کار آیلوی و کار دولتی را با یک دیگر آمیخته می نمایی. نه جناب، یکو مراتبه شد. سردارم ببخشید که صحبتتون رو بریدم. خیلی اوجیل است، ولکان زنگ زده بود کمی پیشتر. چه میگویی؟ سر شده است، کمی پیشتر کمک طلب کرد. با فکرم وضعیت بد است. ببخشید من باید که روم. بایتمان نرسیده است؟ تمام شده است یا نشده است با من چی؟ حیات دوستانم در خطر است و من اینجا با شما صحبت نمی کنم. اگر در عملیات کم بودی شود، سببش این بازپرسی به وقتی شما می شود. گزارش رو نویسید. چی که خواهید نویسید؟ ما دهی گزنگ وشریز می پرتیم. پلیس که ما رو دیده نتوانیست اونگاه با ماشین دور می شویم. کسی هوش رفته باشد معلوماتی نادرست می دهد. میگویم که من در تاکسی شده روم چی؟ من فشار دارم، فشارم می خیزد. وای. نه نجیب است نه یگید. اینها با ما ضرری کلان نمی دهند. حراسیدن لازم نیست. راست گفتی پیکاس. خیلی آدم بلای خدا نیست. حاضر دسته محسین را می بینم و روزهای گذشته را بیاد می آرم. چی روزهای خوبی بود؟ بیا زودتر از اینجا دور شویم. اینه یک پیش در آز زودتر باش. من نهایم چی؟ گریختیم. 34-80 مرکز تیر پرانی هست، اوجیلن توی هرمان بوده. چی شده استاده هست؟ نارینجا که گزی پرتافتن چیزه رو نمیبین من. 34-80 مرکز، 34-80 مرکز، گروه فوری کجا شد؟ گریخت ایستادن. شودر کجا؟ سردارم موردی انبار شده. کسی در سرم زد، دیگر چیزی رو خاطر ندارم. از کجا رفتن؟ والا در باره نفر سخن میراندن از طرف های پندیک. ولکان بخیر است، وضعیت چگونه؟ سردارم عثمان زخمی شد، بیمارخانه بردن و همین یک مرد. سردارم پروفسیونال بودند. نورینجک های گزی
چی شدنش رو هم نفهمیدیم. شود ولکان مفتش شدون بولمون حاضر نتیجه این عملیات رو هم فهمن اون وقت ناراحت کردن میگیرم. حد اقل در سر این پرون تا اینکه یک جسد داشته باشیم. پرون گفتن ولکان پرون فهمو سردارم. استاد چکار میکنه؟ من یکم ارتباطی ندارم. استاد گفتم پرون گفتن ولکان پرون سردارم یک طرف استاد تا اینکه خون بلو اتا نپرم. راست میگویی. استاد گفتم استاد من میدانم که با کجا رفتن و پندیک نمیروند. سردارم از کجا دونستید که این آدم با اونها سر و کار دارد؟ ولکان پروفسیونال ها برای چی از اقیبشون دلیل میگذارند؟ اکنون بگو با کجا رفتن؟ کو بگو با کجا رفتن؟ یک افتوبوس از کنون را بپرانند. تو چه بگویی؟ با من نگاه کن میکوسمد در کجا و کی؟ باور کردی نشون نمیدونم. راستی نمیدونم. بگو گفتم بگو گفتم. نمیدونم گفتم کو لیکن یک چیز دیگر رو شنیدم. مکان را در راه میگویند. اگر لازم شود همه ثبت‌های استانبول رو ببین. چی کار که میکنی کارم نیست. اما با من ماشینی رو که از دودلو برآمده است با کجا رفتنش رو بگو. خیلی مهم است فهمیدی؟ خیلی مهم است. لازم شود همه امنیت رو با پاکستان. فهمو سردارم در حال میبینم. با من وقتی برآمدنش را گویی؟ تقریبا 20 دقیقه قبل از اینجا برآمدن. بچا یک نفرتون اسکر و دیگر ژاندارم رو خبر کنید. من هم با امنیت رفته وضعیت رو میفهمم. با استخبارات هم خبر دید بچه ها. فهمو روح گردید روح گردید زودتر. ایش ما را ناگرفته با کجا می روید؟ ببخشید کماندو بشد باز با عروض شونده. تیار شد. افتابوز به طرف شما روان شد. بیا شد همین قلیست هست براید. در کجا بوده ای؟ الو سردارم ماشین را یافتم. در کجاست؟ چک میکنم سردارم. از یک چهارراه ها گردش کردم. در بالای این راه جای زیستی عسکران است. تشکر آتیف. سلامت باشه سردارم. اتوبوس می آید. همه به جای های خود. آهسته رانو آهسته. چه شده است؟ با فکرم آدمان خودم. ایست برادر ایست. اینها به صدمه افتیدند. همه دانم کماندو. کنی نزدیک شد. ایسته. یاری دهید.
کماندار یوری دهید حمله کردن چه شد چه حادثه حمله کردن یوری دهید چه شد از اطراف آتش کشودن یوری دهید کسی از ماشین نفر آید یوری جیغ زده جیغ زدیم کمی دیرتر می آید غیر از این مرد در زمین بوده یگان مرده با یا زخمی دیگر هست دو نفر زخمی شدن درونی ماشینم آرام باش دیگران خبردار نشوند چی کار میکنی؟ سلاحت رو پرتا گوش کن مرا اگر زندگی کردن خواهی گفته هایم را اجرا کن شما از کار هم نیستید البته که نیستیم این گام از رمید از اینجا زودتر تستر رام برمید آنها را زودتر او را چلایم گیرید باسم تستر احمد احمد اگه خبری است؟ خوشم با تلفن از سردارم تو حال خبری بابا. نیست باسم تستر ران اطاعت سردارم خدایا التجا میکنم دیر نکنم التجا میکنم تستر ران همین ماشین را تستر ران آخر همشون را کشید یکا نفر زنده نماند همش را کشید نپرانید فکر کردی که پنهان شده نجات میابی من پنهان نمیشم مگر از تو می ترسم اشهد ان لا اله الا الله اینجا مسئله حل همش مرده است می رویم من هم یک ببینم جو یک نفر مونده است احتیاط کنید فرمانید کشید ما حالا نمورده اید یک نفر ما به همه اتان بسنده است سکت ها تو با حال همه اتون از دستتون کاری نمی آید خواتر نباشه خاطر حل میکنید جمع شوید می رویم زودتر باشه زودتر شما احتیاط کنید در اول امنیت خود را تامین کنید اوکان توی ماشین را تقیب کنید دوهد سردارم گریز نوبکار گریز
سردارم حمله کردند. کماندون چی شد؟ او را گرفتیم. خزره را ندارد خودی جا بیان. اطاعت. دیگر جای رفتن مونده است. در اصل جای رفتن مونده است. کجا بوده است آنجا؟ آنجا شعبه زده ترور. اگر آنجا زنده در آیم مرده هم ببراید. برای زندگی کردن امتیاز می شود. حاضر آن هم نیست. قایده تلایی این کار ترهای زردت رو حساب می کنی. اونا ها سرم ساقی چون بردار دستایت را بردار. اکنون تسلیم می شوی؟ تسلیم شدن و مردن چی فرق دارد؟ مادامی که در دعوایتان اینقدر صادق هستید، در جای شهید شدن شر خود را ضایع میگردانید. در دست اهل فهم می بودید. با شما بر این جوانان دنیا را فتح می کردیم، قلب ها را فتح می کردیم. حیف، حیف. خطی همه گروه ها 48-20 مرکز مرا می شنوی. مرکز شما را گوش میکنم. گازنه در جای حادثه ایم و 13 اسکر ما را شهید کردند. نفهمیدم، تکرار کنید. 13 اسکر ما را شهید کردند. فهمیده شون. 48-20 گروه را روان میکنیم.
چیکلمیشم ول دوستانمون شهید شدهام. شد برادرم رفتم. سردارم، پرونده شخص را دریافتیم. خوش کی بوده است؟ سداد یلداش، دکتری مشهور مغزی سر، در سوئیسر زندگی میکند. از چرا این آدم را دریافتند؟ سردارم، دوست حاضرال، جراح دستگیر شده عضو ارکه کندو است. احتمال است که او همراه کرده است. آقای مسحشی شده است. خائنان بکار موندند. 13 عسکرمان را شهید کردند. حتی در روزی روشن در مابین شهری کلان این آدمان گفتنی هایشان را روان کردند. بله، در همه جا حتی در جایهای محرمانه آدم دارند. احمقان بی‌حیا. آقای مسحر در کجا و چیکار شده است؟ اکیگی در این حالت می بود. راهبران ما چیکار میکنند؟ تنها به ما استد میگویند. میگویند یگیت رو در زندان مانید، یگیت بر اینها رو در زندان ها محکوم کنیم و اینها دست هایشان رو جنبانیده بالای سرمان برایند. تاریخ یاد ندارد که حیوان گرسنه محبت رو دیده از وحشت دست کشیده است. اگر حیوان رو بگویی که بیا مرا بخور، باز اجاره دندانش رو میپرسد. با این فهمیش به جای رسیده نمی شود. آره، الو، من مسحر، عاجلاً باید واخوریم. بچه ها، من می روم. شما وظیفتان را دوام دهید. یکان چی دریافت کردید به من خبر دهید. اطاعت سردارم. آقای مسحر، نوکان چیکار کردی؟ ماشین را دستگیر کردی؟ نه سردارم، نتوانستیم. چی گفتی نتوانستند؟ برادر، این چگونه کار است؟ این برادران را ببینید، به حیا ها به چه حال آوردند. مادرشان، خواهرشان، برادرشان، فرزندهایشان با اونها چی میگوییم؟ او بخشه از دست همان گریختن میگوییم. بچه های دیدن و با آغوش گرفتن و حسرت را ربودن تابوت ها را دیده چیکار میکنن؟ چی حس میکنن؟ بگویید. ما دیر کردیم، دستگیر کردن نتوانیسته میگوییم. چی میگوییم؟ گوید آخیر، این شهر بچه ها را معاوضت کردن نتوانیستیم. حیف بادا، توف با اون کسانی که برادر او را چنین قتل کردن. همه از آن مرا بازی قلب گوش کنید، همه از آن در پیش من بخونی شهیدانی از کرد قسم کنید. یکان مسئله آیلوی را پیش از مسئله های وطن و ملت نمی گذارید. دستمون را از گریبان خونیزان اصلا نمی کشیم. هرگز ما به ایران نمیدیم. از همه این قاتلان جواب خواهیم پرسید، اگرچه با بهای جان هم باشد. تا آخرین نفس سردارم. خدایا، من در مابین این چهار دیوار چیکار میکنم؟ در بیرون چی گفا باشد؟ ماشینی از کنان را تیربانان کردن، 13 نفر شهید شده است. شنیدم، افسوس که غمگین شدم. تو چی گفتی؟ چی گفتی؟ زودتر بگو با من چی شد؟ ماشینی از کنان را تیربانان کردن، 13 نفر شهید شده است. چه خیل؟
و من فهمانید آخرین چه شده است. مرا از اینجا برارید، برارید بگم، مرا رها کنید. آقای مظهر، آقای مظهر، مرا از اینجا برارید. اوه اوه کماندان خوش آمدی. راهبر این شغال ها تو هستی؟ لیکی شغال نگوی، راهبرشان منم. گب نزن به ناموسی حرامزاده، عسکرهایم برادرهایم را کشتید. این را دانسته باش از تو صد بار میپرسم کماندان. اگر جسارت داشته باشی بگو سردیان مرا از من میپرسیده است. احمق، حتما یگیتی این ملت بیدار می شود. همه ای کارهای حرامت را، خونهای ریختهتان را می پرسند بی حیاها. من اعتراض میکنم، من اسیان میکنم. بله، من با این دلیل دارم، برای این من حق دارم. وقتی که خائنان آزادانه به جنایت دست بزنند من خاموش بودن نمیتوانم. آرام شو برادر، چیکار میکنی؟ اینجا محکمه هست، تو سری ما را هم در بلا نمان. اگر لازم شد تو را خودشان از اینجا آزاد میکنند. من میدانم که این کشتار را کی تشکیل کرده است. من با آن رزیل حسابی خودم را دارم. مرا زودتر رها کنید، زودتر. اکنون فهمیدی که در محبس شیشتن چی بوده است. تو این کار را بسیار آسان فکر کردی. اگر آزاد شدن خواهی صبر کن. صبر کلیدی خرسندی هاست. البته که در خونهای ریزانده اتون شما را غرق میکنم، حتما. روزی میرسد که بالاتای سفید خونی پیشانیت رو تازه کرده نمیتوانی. تو از حد زیاد سخن میگویی. تو محکمی، من آزادم. سخنهایت بیهوده است. دستهایم را کشا، بیهوده یا بهوده بودنش را میفهمی؟ کنی گوشا. وقتی با تو بازی کردن ندارم. لیلا کجا شد؟ آمدم. خوش آمدی. خوش باشید. آدم من همین است؟ نپرس، بسیاری بد گم میزند. کارم با این تمام که شود تنها امرهای تو را اجرا میکند، پروا مکن. آقای سیدت، برای همین مصرفی زیاد کردم. کار را زودتر آغاز کن، وقتی زیادتی ندارم. این آدم را یه شکل ده که مثل آدمی آهنین شود، همه امرهایم را اجرا نماید. چهارمغزی سخت است. خیلی چهارمغزی سخت است. کسی با پروفسور طاقت کردن نتوانست، مگر تو طاقت میکنی؟ میانند میشکند شیر بچه. پیکاس، این آدم کیست؟ شناس کنم، قاتل نوی ما است. حالا نه، لیکن می شود، معمار خونریزی ها می گردد. البته که با سرداری یلداش سبت. تو را می کشم احمق، می کشم تو را. نادرست می گویی، درستش را من به تو می گویم. برای من می کشی، برای من قتل می کنی. آقای رسول در دولت همان عادتی بود که بر موفقیت ها توفه می دادند، جزا نمی دادند. ما کی رو جزا داده ایم؟ یگیت رو جزا داده اید. چی کار باید می کردیم آقای مسر؟ چشم اخباری آما
به طرف ما روان است. کاش که شما هم از آن اخبار عامه‌ای که میترسید جسور شوید. شاید آن وقت در یک کشور والاتر زندگی میکردیم. حاضر چی کار میکنیم؟ کمی انتظار میشویم. محیط باید آرام شود. ما انتظار میشویم، اما دشمن انتظار نمیشود. حادثه امروز نشان میدهد که آنها منتظر نمیشوند. چی باید کنیم؟ ایگیت را از آن سوراخی باید خلاص کنیم. راه خونریزی را تنها با این گونه آدمان بسته میتوانیم. دیگر چاره ای نداریم. نمیشود، نمیتوانیم. ما در اینجا سخن رانده وقت را از دست میدهیم، لیکن دشمن میداند که نقشه ها را عملی کند. آیا میدانید که چرا قماندان را ربودند؟ من از کجا دانم آخر؟ این را شما باید یابید. این را من میابم، لیکن شما بال و پرم را نشکنید. این خیلی شما میگوید آقای مظهر؟ ایگیت خودش تنها یک نفر است. این آنقدر مهم نیست. ایگیت نفر است که برای ملت فکری نکرده از بحر مال و ملک و جانش میگذرد. کار آخرین کرده اش را همتون دیدید. در تقدیر ملت نقش نظر رس بازید. برای همین او برای ما ارزش دارد. اگر از ما عمل کنندگان این حادثه را دانستن خواهید و اگر خواهید که چنین حادثه دوباره سر نزند، پس یگیت را از آن سوراخی برارید. نمیتوانم، بیرون از صلاحیت من است. تو نتوانی، من میبرارم. رو به آدمان بالا بگو، بگو که آقای مظهر یگیت را از سوراخی میبرارد. شما در جای گرم نشسته اید، چه پروا دارید؟ آقای مظهر ایستید. وظیفه این نوبتیت لیلا است. محسین را از چش دور نگاه کردن است. چرا که سردارم، من فکر کردم از این بحث با من کار میکنی، لیکن باید یک مدت با چشم ننمایی. عملهای کردت خیلی خون ریزی ها آورد و خیلی دقت جلب کرد. اگر خواهید باز عملهای خونین انجام میدهم. سردارم، اون چی که فرمان میدهی؟ دیگر در میان سخنم ندارا. ببخشید سردارم. اجرا میکنی میدانم. بوی خون مرا هم به هیجان میدرارد، لیکن دیگر باره سخنم را نبر. من چی ها میگفتم؟ در باره عملیات خونین. بله، عملیات خونین. حاضر همه دنبال قاتل 13 عسکر میشود. گویا میابند و دستگیر میکنند و گویا دستگیر میکنند و جزا میدهند. جنابان، دستان ما خیلی دراز است. ما در همه جاییم. هیچ کس فهمیدن نمیخواهد. در مرکز پلیس نفری هست که نمیخواهم کله ایت را دهم. با نجیب سردار؟ بله، نجیب سردار تو را حتما میابد. به سرش مسئله آیلوی را بار کردیم، لیکن چیکار کردنش معلوم نیست. وطن میگوید، ملت میگوید، از بحر آیلش میگذرد. همین قدر دیوان هست؟ بله، همین قدر. برای همین بچش نمودار نشو. لیلا تو را میابد و یک از خانه های بیخوف میبرد. لازم شود باز دعوت میکنم. چی خیلی که خواهد جناب؟ آی سیداد، ما هم یک چند کار را باید انجام دهیم. به این قماندان یک چند امر دهیم. فیکاس، بیهوده کوشش میکنی. تو مرا کار فرموده نمیتوانی. دادر، من تو را مجبور نمیکنم. با رضایت خودت، دانسته و با میل خودت میکنی. البته که بعد از آنه که بندت را به دست من میدهی. خانم
خونه نمیروی این چه خیل میشود؟ با تو فهموندم کن. من دیگر در آن خونه کسی ندارم. فهمیدی اکنون؟ پس در کجا میستی؟ خونه ما بیو. تشکر لیکی نمیتوانم. وای نفرانی هستن که مرا قدر میکنند و من با اونها میستم. ها؟ اونها کیستن؟ تو رو از پدر و دادر کی زیادتر دوست میدارد؟ کی میفهمد؟ اوف سودا گبرو دروز کردی. تو هم کردار شدی. من چکر کردنم رو میدونم. هدف گذاشتم. فهمیدی؟ خونه نمیروم. او کی بود؟ کی میشود؟ آلپرین. چرا تلفن رو جواب نمیدهی؟ اگون کاری بد شده باشد. آلپرین زنگ زد. تو اینکه هر گپ گفته مرا نروحت کند. این خیل نکن. گوش کن مرا. کاری حل نشده نیست. اونها اویله تو می باشند. اونهایی که تو رو در حیاتت از همه زیاد دوست می دارند. لیکن این رو نشان نمی دهند. همین خیل. اما که نجیب دوستاری هایش رو نشان نمی دهد. نحقی نکن. گوش کن به خونه اتون گرد. پدرت شخصی می فهمیدگی. اگر فهمانی مسئله حل می شود. همه این رو پیش از زدنشون فکر می کردند. نوربانو چی گفت است؟ مراد آخر فهموندم کو. سلام. شما رو شینست کنم. مراد سودا. سودا مراد. ممنونم. من هم. بیا نوربانو آماده باشی رویم. اپای ارزو تو رو انتظار است. شد می آیم. مرو ندیدی فهمیدی؟ گوش کن نوربانو. حالا هم سری وقت است. به خونه برگرد. این راه راه خوب نمی نماید. مایلش من می روم. فراموش نکن که به کسی نمی گویی مایلش تا بازدید. اکنون من چیکار می کنم؟ سیزده نفر می گویم. سیزده فرزندی وطن را شهید کردند. حتی در مرکز شهری کلان در پیش چشمی همه. آقای کایا به همه اینها کی جواب میدید؟ چی خیلی جواب ندید؟ جواب اینها تمام نمی شود. دولت در جزیره بوده و می خورد. عاقبت جسارت پیدا کرده چون این حمله ها می کند. کجا شد این آتش بس خواه؟ حیف بر اقتدار. این حادثه را درست خوانده نمی تواند. بگفتی شما شرح درستی حادثه در چیست؟ افسوس که این وحشانیت به حادثه 33 شهید شده سال 93 خیلی مانندی دارد. این حادثه روی راست دعوت به جنگ دارد. گفتنی هستند که سال 93 کردیم و باز میکنیم. گفتنی هستند که پایتون را به چینی کرپتون دروز کنید. چی خیلی آتش بست؟ چی خیلی سول؟ دولت از دست میرمد. از جنگ آزادی خواه ها بدتر شده. شما از این خلق شر نمیکنید. دوستان شهیدان گیره بانتان را نمیگیرد مگر؟ شما خودتان رو کی میزابید؟ در اصل سبب اساسی این حمله پاریس استانبول است که مجادله با تروریست ها را مانده دنبال یک کنده شده است. از آنه که با این کارهای ناشایان بند شدن دنبال زیر ترارها شدن. این رو اشکالم رو ببین و احساسات داده شدن. ببخش. اوه شیطانچه، اوه هیلگر، اوه درویا. سردارم، شما هم از مد نظر خود قرار داده اید و قومندان محافظ نزدیکترین است. آینده درخشان، افسری با استعداد، آینده درخشان. یعنی پس از دو سال در موقع والا، آنها دنبال چی باشند؟ کارشون را در اینجا حل کرده میتوانید؟ محیط بهترین، خیلی خوب است. خائنان مرا به کار مجبور کرده نمیتوانید. گوش کن شیر بچه، چند باری دیگر بگویم،
اگر نفهمیده باشی یک بار دیگر شهر دهم. میدونی این پروفسور با عقل تو میدراید و اونجا را تازه میکند، یعنی حافظت را تازه میکند، مثل محرک نو میشوی و ما آهستکک تگمه را زیر میکنیم و تو اطاعت میکنی. نمیدونم فهمیدی؟ احمقی به حیا، همه اینها را از بینیت میبرارم. میبراری جانکم، پروا نکن. میدونی که از تو چی میخواهیم. بیا بگویم، راهبری را که محافظتش میکنی همان را میکشی. احمق، تو چی ها میگویی؟ کار تنها همین است، بدادزنی نمیارزد. برای تو مثل موی سری که از روغن گرفته میشود. خاینان، بی حیاها، بی ناموزها، بیکس پستی تو را زنده بزنده میکنم. آقای سیبت، اکنون هنرت را نشان ده و بعد رفیق نشان میدهد. با مقداری گفتم اگمتین آوردید؟ البته که آوردیم. کنی ببینیم اگمتین چی هنر دارد. با این ماده آلمان ارکین کاندو کارها انجام دادند. من باشم با استفاده از آن نظارت مینه سر و هیپنوز را پیشرفت کردم. اول مینه سر را میپشوید و بعد عملیات میگذاراند. در مردی که اگمتین استفاده برده میشود بیماری شیزوفرنیا میشود. افسوس که در کشور ما لابراتوری تشخیصی اگمتین وجود ندارد. اکنون قماندان زیبا و خوشنمود پس از کشتن راهبرش مثل دیوانه رفتار میکند، همین خیلی نه؟ ببین جناب پروفسور، این کار اشتهای مرا کشاد. تو کار را تمام کن، من یکان ضیافت آراسته کنم. آنها فکر و خیالشان را عملی نکرده، یگیت را باید برآورد. ولی چگونه؟ داده اپام با خونه نومد. چکر نامد؟ زنگ زدی؟ حتی چند بار زنگ زدم، تلفونش رو نمی بردارد. شد بچم، تو خوراکت رو خور، دستت رو تایر کن، من اپد رو میوگم. ملک داده. بیا. سردارم، یک دختر جوان شما رو دیدن میخواهد. خدایا، درویت. اطاعت سردارم. سودا؟ اما که نجیب، با شما صحبت کردن میخواهم. مرمت سودا جان، مرمت گذار. بخیره سودا. وای، اما که نجیب، برای نوربانو به اینجا اومدم. نوربانو باز چی کار کرد؟ نخواست که من اینها رو به شما بگویم. من برای گفتن این سخنها خود رو مسئول دانستم. نوربانو گفت که دیگر به خانه بر نمیگردم. آخران مراتب نوربانو رو که دیده بودی؟ تقریبا 2 ساعت پیش. دیگر با شما زندگی نمی کند. زوری و تولا کردم اما گوش نکرد. به کجا رفتنش رو گفت؟ به من نگفت. با مراد گفتنی شخص رفت. نوربانو رو باید ماشینی گرون برد. او نوربانو، نگفت که به کجا می رو؟ آن جوان به او گفت که تو رو اپای ارزو انتظار است. فهم دخترم، تشکر. اکنون فهمیدم. تو هم به خانه اتون رو پدر و مادرت خواتیر نشود. اما که نجیب، نبای بعدی مرگ اپای هنر مکتبی نال گفته. عقل هوش نوربانو تماما دیگر شد و فکرم او از شما رنجیده است. خواهش میکنم او رو هم فهمید. معلش دخترم، تشکر. بیا رویم. مایلاش، ایا کاری خورده کک دارم. تو مرا در بیرون انتظار شد، زود میایم. مایلاش، بسیار انتظار نکن. مانده شدم. مانده شده است. گویا که سنگ کشونده باشد. آدم کشتی به کتاب. مایلاش، بسیار انتظار نمیکنم. زود میایم. کوبینم این دختر چیکار میکرده باشد؟
بله لیلا. الو آقای مظهر، با شما خبری بد دارم. حادثه امروز رو پیکاس تشکیل کرده است. فهمو، مقصدشون چیست میدونی؟ از افتوبوس کماندانی رو را بودند. از خوریج پروفیسوری رو آوردند و چیکاری کردنی هستند، اما چی نمیدونم. لیکن میفهمم، خاموش میکنم. باز با شما زنگ میزنم. مایلش، با دقت باش. محسین در کجایی؟ بیا رفتم. همین جایم جانم. خودش چی گپ؟ دستویت رو بردار. تو چی کار میکنی محسین؟ لیلا خانم چی کار کردنت رو میدونم. اکنون آهسته سلاحت رو پردار. با تو گفتم سلاحت رو پردار. کسی قاتل در آزاده عمل خونین خود را دوام می دهد. من در میان چهار دیوار حتی قدم مانده نمی توانم. ای خدای بزرگ، به من کمک کن. خدا چی گپ؟ شما کی هستید؟ بیا میرویم. من با شما به هیچ جا نمی روم. تو دست چی کار نمی توانید؟ ایستا با تو میگیم. مایلش، من جناب با گذار رفتنم را دانم، خودم می رفتم. راه کرد و امیدم جایی می رفته ات مهم نیست، راهی رفتن ات مهم بود. راه کرد. معلوم می شود که خواهی اینه که پیکاس می گوید تو هستی. کو فهمی برای کی کار می کنی؟ برای اون که از پنهانی با تلفن گپ زدم مرا خواهی گفته نمی توانی. اگر این رفتارت رو پیکاس فهمد. آها، با حمله گذشتی. آفرین. باز چکل حمله؟ مگر فوتبال بازی داریم؟ بیا بهترش از پسی کور شویم. مایلش، نزد پیکاس می رویم. چیکار کردن رو با او می گویم. اکنون راه گرد. آفرین، مرا دستگیر کردی. کجا می رویم؟ بسیار دانستان می خواهم. اگر نه با شما نمی آمدم. بسیار گب نزن، راه گرد. اینجا نشست تا انتظار می شود، فهمیده؟ بلبل را به قفس طلایی گذاشتند، باز هم یاد لانه خودش را کرده است. حجره من خوبتر بود. میله شود اکنون سرده داخل. خدایا خداوندا. میدونم جانم، اگر این حرکت رو نمی کردی نزدی پیکاس چون دادرکان می رفتیم. اکنون تو را چونان شکنجه می دهم که چونان بازی می کنم که عقلت بسرت آید. بس بود اگیز برادران، چهار می کنید آخر؟ مرا در اینجا چرا نگاه می دارید؟ آمده ایستاده است. آه واه واه، خوشرویان. نوربانو جان، ای قدر زیبا هستی. اوه، خیلی زیبا. برای صاحبی ملک شدن جان چند بیگناه را سوزنده آقای سینا. شما ایستید من نگاه میکنم. مایلش جانم، چه خیلی شدم.
ای نجیب، باز چرا آمدی؟ من شعر اترو دیدنی نامدم. من تنها دخترم رو میخواهم. لیکن اترو نمیخواهد. حالا هم نفهمیدی. رو از اینجا. وگرنه پولیس جغ میزنم. فراموش کردی؟ پولیس منم. جغزم بینم. مایلش. انتظار شوم اینجا. خانه ندارا. اینجا رو ببین، گفته استادم حرام هم قیمت و هم فرص. اپا راستش رو بگوی زیبی دست؟ راستش رو گویم زیبایشم خودت میشوی. مراد برای تو سخته سخته میگردد. چی شد جانکم؟ دعوتان رو خیره کردن نمیخواهم. نوربان دخترم نجیب آمده است. نجیب آمده است؟ اگر مرا مجبور برد اپای ارزو من چیکار میکنم؟ پروانه کن جانکم، تو 18 سالگی رو گذشته ای. موافق خانم مجبور برده نمیتواند. رو فهم که چی میخواست باشد. مایلش ارزو، تو اینجا انتظار شو. نوربانو، رفتیم، خانه می رویم. دادا، من نمی رویم، شما روید. خانه می رویم گفتم، دادرت انتظار است. من هم گفتم که نمی رویم. نوربانویم، سلطانم، مرا سیخ نکن، بیا خانه رویم. دادا، چی کار می کند نمی دونم، مرا فراموش کند. من دیگر با شما نمی رویم، 18 ساله شدم، هر کاری که خواهم می کنم. از این پس دیگر در خونه بابایم زندگی می کنم. خیلی مگو دختر. بیا صحبت میکنیم. دادا، دستم رو سر دهید. من با شما نمیروم، عادت کنید. من در نزدی بابایم زندگی میکنم. شما نوربانو گفتنی دختره ندارید. استاد، به شما یک سوال دارم. رزقی فقیر و دارا از یک دیگر چه فرق دارد؟ این را از دختر خودت پرس. نه خود، من هم کلان شده آدمی بد شوم. اجازت میدهم که با بهار دوگانه شوی. یعنی شما از خانه گریختی؟ من نمیروم، من در نزدی بهار میمونم. تو رو از زینب جدا نمیکنم بهار. سخت ترسیدم عمک جان. شفایابی احساس گوارای برای جسم و روح است و مهم است که شما بیمار را با اصول کاملا بخوف و موثر تبابت کنید. مرکز طبی تبابت چینی همین گونه اصول های انعنوی و موثر را برای شفایابیتان پیشنهاد میکند. سوزنزنی چینی، گیاه درمانی، تبابت مریضی های قلب، فشار خون، پوست، امراض زنانه، گوش و بینی، بیماری های اورولوژی، عضوهای درونه، ستومهره و امثال این اکنون در یک مرکز به روز استراحت برای شما پیشنهاد میگردد. اکنون شما امکان دارید که با پودای تجهیزاتی موثر از سنگ گرده، به کدام جراحی و ایزی آن خلاص شوید. سراغ شهر دوشنبه، محله 65 کوچه فردوس 8، مرکز تبابتی چینی. شفایابی اینجا ارزان و آسان است. بینندگانی عزیز توجه نمایید به این خبری سیسولی. روغن تازه سیسولی برکت پیشنهادی خریداران گردید. این روغن با تکنولوژی جدید از بهترین پنبه‌دانه پخته آماده گشته، صفت بلندی خیزاناکی دارد. استفاده آن در تمام نمود طعام‌ها کفالت لذت بوده، هنرمندی آشپزان و کدبانوان را دوچه می‌گرداند. خوش‌طعمی در برکت است. روغن برکت را از مرکزهای سودا خریداری نمایید. تلفن ها برای خریداری یک لوف و چکنه 918-88-44-99 918-46-85-96-48-701-01. روغنی برکت در خانه هم آسانی می بخشد. روغنی برکت، برکتی دسترخانی ما و شماست.